ما گاهی برای عبور از درد به کمک یک متخصص نیاز خواهیم داشت. شاید در زندگی اغلب ما اتفاقهای تلخی افتاده باشد که هنوز نتوانسته باشیم با آن کنار بیاییم. هنوز گاهی کابوسهای مشابه و تکراری میبینیم. و گاهی حس میکنیم در گذشته ای که آن حادثه تلخ اتفاق افتاده است گیر افتاده ایم. در زمانهایی که اطراف ما خلوت میشود، خاطره آن حادثه گویی دوباره جان میگیرد و در مقابل چشمهای ما حرکت میکند. این واکنش ها در واقع راه های ارتباط بسیار درونی و آسیب دیده با ما هستند. انگار که در درون ما بخشی است که نمیتواند از آسیب آن خاطره در امان باشد و میخواهد که با ما ارتباط برقرار کند. شاید که ما بتوانیم بفهمیم و به او کمک کنیم و ما هم چون نمیخواهیم به آن خاطره برگردیم، به روش خودمان از آن فرار میکنیم. این فرار در دراز مدت به شدت ما را خسته میکند، هم از لحاظ بدنی و هم از لحاظ فکری. بعد از چند ماه یا حتی چند سال ما همچنان فرار میکنیم. راه‌های فرار هم بسیار زیاد است و به خودمان بستگی دارد. شاید با غرق شدن در کار، درس، الکل، سیگار، روابط سطحی زیاد، پرخاشگری و در نهایت این راه‌های فرار ما را مضطرب می‌کند و آرام آرام خستگی عجیبی را در بدنمان حس خواهیم کرد. هیچ کدام از آن کابوس‌های شبانه، استراب‌های ناگهانی، همیشه نگران یک خبر بد بودن، همیشه ناآرام بودن، هیچ یک از اینها اتفاقی نیست. اینها زبان بدن ما هستند. حرف میزند و میگوید در درون من خاطره‌ای و یا حادثه‌ای است که در موردش حرف نزده ایم و این من را میترساند. کمکم کن. اگر شما این علائم را دارید، احتمالاً از یک خاطره تلخ فرار می‌کنید. با شخصی که به او اعتماد دارید صحبت کنید. اجازه دهید در کنار شما دنیای درون روانی شما را ببیند و روشنگر راهتان باشد. به او نزدیک شوید. وارد خاطره شوید و بدنتان را درک کنید. بخشی از درونتان هنوز از حادثه ای که هضم نشده مضطرب است، پس کمکش کنید تا با وارد شدن دوباره به خاطره آرامتر شود و به شما نزدیکتر شود. نزدیک شدن به یک آدم امن و ماهر به ما کمک می کند که به خودمان و خاطره نزدیکتر شویم. این روش برای تمام خاطره های تلخ کار نمی کند. به همین علت اگر تجربه حادثه‌ای بسیار دردناک را دارید، بهتر است که با یک متخصص صحبت کنید. این ویدیو برای صفحه نوید داریا تهیه شده است.